گرفتن، رأی و نفس و حق همه با قهر گرفتن. شعری که سرودیم با صد حیله ستاندن، با ساز دروغی همه جا در همه خواندن. با دست تبر سینه این باغ دریدن، مرغان امید از سر هر شاخه پریدن. بردن از این خاک مصیبت زده نعمت، این خاک کهن بوم سراسر غم و محنت. از هیبت تاریخی شابار و جامان، یک باغ پر از آفت و بیمار و جامان. از طائفه رستم و سهراب و سیاوش، هیهات که صد مرد عزادار و جامان. از مملکت فلسفه و شعر و شریعت، جهل و غضب و غفلت و انکار و جامان. دادیم شعار وطنی و نشنیدن، دادیم شعار وطنی و نشنیدن. آواز هر آزاده که بردار و جامان. دیروز تفنگی به هر آینه سپردن، صدها گل نشکفته سر حادثه بردن. خونپاره و خون بود شب و درد مقاوم، بالاله و یاس و صنم و سر مقاوم. آن دستک ماندن از آن قافله ها دور، فرداش از این معرکه بردن غنایم. دیروز تفنگ پدری را در خانه، بر سینه فرزند گرفتن نشانه. از خون جگر سرخ شد اینجا رخ مادر، از خون جگر سرخ شد اینجا رخ مادر. تب کرد زمین از سر غیرت که سراسر، فرسود هوای وطن از بوی خیانت. از زهر دروغ و طمع و زور و اهانت، این قوم نکردن به ناموس برادر. امروز نگاهی که به چشمان امانت، غافل که تبر خانه‌ای جز بیشه ندارد، غافل که تبر خانه‌ای جز بیشه ندارد. از جنس درخت است ولی ریشه ندارد. هرچند که باغ از غم پاییز تکیده، از خون جوانان وطن لاله دمیدم. صد گل و چمن در قدم باد بهاران، میروید و صد بوسه دهد بر لب باران. ققنوس و پاخیز است و با جان هزاره، پر میکشد از این قفس خون شراره. با برف زمین آب شود ظلم و کساوت، با